همدیاران عزیز، حادثه‌ای که روز ششم رخ داد حادثه عادی نیست و خیلی هم دشوار است درباره این حادثه صحبت کردن، فرضیه رو تایید کردن یا تکذیب کردن ولی این حادثه بیانگر یک چند واقعیت‌های هست که در کشور ما دارد رخ می‌دهد و هر یک فردی آگاه بخصوص نیروهای مسئولیت شناس و سازنده کشور خواه ناخواه باید موقع گیری کنند، نقطه نظری خود را داشته باشند و با مردم در این موضوع صحبت کنند، سوال بگذارند و جوابهای خود را پیدا نمایند. پیمان ملی تاجیکستان هم طبیعی است که همچون یک ائتلاف متشکل از چندین سازمان و گروه ها نمیتواند و نمیتوانست و نباید هم بی‌طرف باشد و جلسه شورای رهبری پیمان ملی صورت گرفت و تمام پهلوهای این مسئله که تا امروز معلوم هستند مورد بحث و بررسی قرار گرفت و قرار شد که ما موقع خود را نسبت این حادثه مدهش در این صحبت بیان کرده باشیم. هموطنان گرامی، تا امروز اون فرضیه ها و اون معلومات هایی که ما در اختیار داریم اکثریتشون در اساس حدس و گمان و در اساس اون معلومات های محدودی هست که یک قسمش را مقامات دولتی و قسم دیگرش را با چه عذاب و مشقت رسانه های مستقل دسترس میکنند و در خدمت جامعه میگذارند. و تا این لحظه یک چند فرضیه اساسی وجود دارد. اساسیشون فرضیه حکومت جمهوری تاجیکستان است که این حادثه را نتیجه یک عملیات یا شبخون دسته مربوط به داعش میداند که گویا شب 3 نوامبر از مرز افغانستان عبور کردند و شب 6 نوامبر دست به این کشتار زدند. فرضیه های دیگر، نه تنها یک فرضیه بلکه فرضیه های دیگری هم وجود دارد که یک قسمشان قسم از این فرضیه حکومتی را تایید میکند، قسم دیگر را انکار میکند. برخی فرضیه ها هستند که اصلا فرضیه حکومت را از سر تا نوک انکار میکند و آنها هم دعوا دارند که فرضیه آنها صحیح‌تر و درست‌تر است. چرا ما جامعه تاجیکستان و جامعه جهانی در این نسبت این قضیه در چون یک حالتی حدس و گمان قرار گرفت؟ اینک یک هفته سپری می شود و جامعه منتظر جواب هست. جامعه می خواهد بداند که چی شد، برای چی شد، کی مسئول است و چی باید کرد تا اینکه در آینده این گونه حادثه رخ ندهد. اما مقامات دولتی تاجیکستان چون همیشه نه تنها خاموشند بلکه با این خاموشی و برعکس با این دروغ گفتن و معلومات های ناصحیح دادن به جامعه باز هم وضعیت را پیچیده تر میکنند. باعث آن میشوند که فرضیه های نو با وجود بیایند و مردم هم مجبور میشوند که در جستجوی واقعیت تکیه به منبع ها و آوازه هایی کنند که یک قسمشان میتواند دور از واقعیت باشند، صحیح نباشند. اما در اینجا نه عیب رسانه هاست، نه عیب کارشناسان است، نه عیب مردم هست. در اینجا یگانه کسی که عیب دار هست خود مقامات دولتی هستند که جامعه را از معلومات های درست و صحیح محروم کردند. معلومات ها را پنهان می‌دارند. حالا معلوم نیست به خاطر چی، با چه هدفی، ولی اون چیزی که انی قصد تا این لحظه این است که مقامات دارند دروغ میگویند. مشکلی و مصیبت مقامات دولتی تاجیکستان هم در آن هست که اعتماد را از دست دادند. اعتماد مردم، اعتماد سازمان‌های بین‌المللی، کارشناسان و حالا طبیعی است که اعتماد اپوزیسیون را کیها از دست داده بود. اما کسانی هم که تا دیروز با دلیل‌های گوناگون در پهلوی حکومت هستند و خود را طرفدار حکومت می‌دانند، اینها هم دارند آهسته آهسته اعتمادشون را از دست می‌دهند و اون هم به خاطر آن، به دلیل آن که حکومت نه تنها در نسبت این قضیه مشخص 6 نوامبر بلکه در طول فعالیت خود و در بها دادن به این آن حادثه مهم در داخل کشور همیشه دست به دروغ زده است، دست به تحریف کاری زده است و مردم هم عادت کردن که این حکومت دروغ میگوید. حتی اگر روز برسد که این حکومت راست بگوید، واقعیت ها را هم بگوید، متاسفانه مردم دیگر باور نخواهند کرد. زیرا حکومت در حادثه های دیگر هم، در حادثه خاروخ
وقتی که هجوم کرد به شهر خاروخ و اون را یک روایت خیلی هم دروغین داد. حتی کار به حد رسید که گفت که اینترنت برای اون خاموش شده است که کدام شکارچی تیر پرانده است و این کانال ها یا این سیم های اینترنت را ویران کرده است. اینترنت خاموش شد، در صورتی که همه میدونن که اینترنت دیگر از طریق سیم اون قدیمی نیست بلکه از طریق سپوتنیک و شبکه‌های دیگر وصل می شود. درباره حادثه کشتار میرزا ضیایف یک فرضیه را گفت، بعدا معلوم شد که اون با چه جنایت‌های صادر شده است. درباره کشتار علی بیدکی و حادثه قراتگین رشت یک روایت‌ها و فرضیه‌های را گفت، بعدا نوارها ثبت شده نشر شد که در اونجا چه جنایت‌های صادر شده است و واقعیت کاملا یک چیز دیگر بوده است. درباره حادثه‌های مربوط به حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در پیش چشم مردم و ملت همه چیز صورت گرفت. دیدن که چقدر فشارها بالای حزب شد و آشکار گفتن که حزب رو میبندیم، همه رو به این آماده کردن. بعدا آمدن به یک حادثه ماه سپتامبری گفتن که حزب میخواست تبادلات کند و به همین سبب ما حزب رو ممنوع اعلام کردیم. و حتی حادثه سال گذشته، 2 سال گذشته که در دنقره رخ داد، بلافاصله حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را متهم کردند که کسی به آن باور نکرد و تا امروز خودشون هم شرم دارن دیگر این اتهام را تکرار کنند. این همه سلسله دروغ‌ها و تحریف‌کاری ها باعث گشت که در مردم یک تصور با وجود آمد که این حکومت اصلا که وجودش دروغ است و با دروغ سر قدرت آمده است، جز دروغ چیزی دیگری گفته نمیتواند. و حتی در حالت‌هایی هم که راست به منفیتش است. من میخوام توجه کنید به این نکته. در بعضی حالت‌ها راست گفتن واقعا به نفع حکومت است و باید راست بگید، اما نمیدونم به خاطر چی که باز میرود سراغ دروغ. برای مثال در همین حادثه‌ای که روز ششم گذشت، چندین دروغ‌های پی هم که هم خود را شرمنده کردند، باعث پیدا شدن ده‌ها فرضیه‌های زید و نقیض شد. چه ضرورت داشت که در اینجا بیاد حکومت دروغ بگوید؟ برای مثال اگر اعتراف میکردند که 6 نفر مرزبان و یا کارمندان مقامات به شهادت رسیدند، چه ضرر داشت به حکومت؟ حالا چرا آمدن 1 نفر گفتن؟ اگر 6 نفر میگفتن، اگر 20 نفر باشد 20 نفر بگن، چه ضرر دارد که جامعه بداند؟ خب چرا بلافاصله میگن که همه این گروه در یک شب مرز افغانستان رو گذشته است، در صورتی که الان معلوم شده است که یک گروه از این افراد حالا با هر دلیل باشد در داخل کشور بودند؟ و چه ضرورت دارد یک ایده از عکس‌های دروغینی ساخته شده را ماند که حادثه در ساعت 3 شده است، این عکس‌ها در روز روشن گرفته شدند و فاصله در تاجیکستان که صبح تقریبا در همین شب و روز ساعت‌های دیر ساعت‌های 7 می‌دامد، یعنی 4-5 ساعت فاصله است با دستی بسته. خب یا اون چرخ ماشین که سوخته است در بالای ماشین بدون باگاژدان که 100 کیلومتر رو چگونه طی کرد بدون باگاژدان که نفتید از بالای ماشین در اون راه‌های که منفرش نیستند، یا اون خانم‌ها با تپشکای خانگی، پایافزار خانگی. اینا بعد از همه مهمش چرا این عکس‌ها رو برداشتند؟ حالا ماندید گفتید که اینها دلیل‌های شیعی هستند، چرا برداشتید؟ چرا اونها باز از نو فتوشاپ شد؟ وقتی این همه کارها انجام شد، بعد اونها ناراحت میشن که چرا مردم به حرف ما به فرضیه حکومت باور نمیکنند. شما از هیچ کس ناراحت نشوید، از خودتون ناراحت شوید که شما دروغ گفته، دروغ اندر دروغ، دروغ بعد از دروغ، دروغ بالای دروغ، بعد امروز میخواهید که مردم به حرف شما باور کنند. طبیعی است که باور نمیکنند. اصلا شما مسئولیت خود را فراموش کردید. در تمام دنیا اگر یک حادثه تروریستی شد، اولین کاری که مقامات دولتی میکنند این دادن معلومات اولیه و واقعی به مردم هست. چرا؟ برای آنکه خود را خادم مردم میدانند. آنها میدانند که اینا خدمتگار مردم هستند. مردم اینها را اجاره گرفته است، برای 5 سال معاش میدهد، سلاح میدهد، مهمات میدهد تا اینکه اینها امنیت را تامین کنند. اگر حادثه شد به مردم حقیقت را بگویند تا اینکه مردم بدانند در این حالت چی کار کند. شما خدمتگار مردم هستید، شما مزدور مردم هستید اگر کمی دغل‌تر بگوییم، چون مزد رو از مردم میگیرید. اما چرا با مردم دروغ میگید؟ چرا پنهان میکنید؟
مگر در فرانسه حادثه ترک نمیشود؟ مگر در آلمان نشد؟ مگر در جاهای دیگر نمیشود؟ اما بلا فاصله پروکورور، پلیس میاد اولین معلومات را به مردم میدهد. چند نفر کشته شد، چگونه کشته شد، قاتل کی هست، مقتول کی هست، همه را به مردم میگه. شما از چی میترسید؟ چرا پنهان میکنید؟ برای اینکه عادت کردید به دروغ گفتن. مشکل اصلی شما هم در همین است که به دروغ عادت کردید و از گفتن حقیقت میترسید، هراس دارید و با این کارتون شما مردم را، جامعه را به گمراهی میبرید و درد سر خود را بیشتر میکنید. حالا که دیگر فرضیه های گوناگون با وجود آمدن، این عیبی کدام کارشناس و رسانه و مردم نیست. خب بیاید دوستان عزیز تحلیل کنیم، چون من اصلا طرفدار آن نیستم که ما حالا بیایم کدام فرضیه رو تایید کنیم یا تکذیب کنیم و وظیفه یک اپوزیسیون هم این نیست. ما نه مفتش هستیم، نه نیروی تفتیشاتی داریم، نه وظیفه ما کاری رسانه‌ای هست که فرضیه ها رو بگیم. وظیفه ما سوال گذاشتن است، چرا چنین شد و کی جواب میگه به این کار. و حالا هم سوال من این هست، برای چی این حادثه ها سر زد و اصلا چرا تاجیکستان تبدیل شد به یک کشوری که هر روز بیاد تروریست تولید میکند، هر روز حادثه تروریستی میشود و همیشه باید در حالت جنگ با تروریسم قرار داشته باشد. و اصلا سوال را دیگر خیلی مطرح کنیم، کی از این حالت منفعت دار است؟ جواب هم مشخص است، دو نیرو، دو گروه منفعت دار هستند که همیشه در تاجیکستان یک حالت بحرانی امنیتی وجود داشته باشد و این دو گروه هم از لحاظ ایدئولوژی منفعت دار هستند. یکی افراطگرایان دنیوی که در سیمای حکومت امروزه تاجیکستان تجسم یافتند، دیگر افراطگراهای مذهبی که روشنترین، بارزترین و معروفترین نمایندهشون باز هم داعش است و دیگر گروهایی که تفکری مانند به داعش دارند. این دو گروه مردم تاجیکستان را و نه تنها تاجیکستان را، مردم منطقه را، مردم جهان را دارند همیشه ترور میکنند، ترور معنوی، ترور ایدئولوژی، ترور اطلاعاتی و متاسفانه گاهی ترور با سلاح، با کشتار که نمونهش رو ما روز ششم در تاجیکستان دیدیم و اینها همیشه در ظاهر در نبرد با یکدیگر هستند، اما میبینیم که در عمل اینها شریک استراتژی هستند. کسی میخواهد یا نمیخواهد، کسی اعتراف دارد یا ندارد، اینها شریک استراتژی هستند. اینها بدون یکدیگر نمیتوانند عمل کنند. بدون افراطگرایی مذهبی، افراطگرایی دینی یگان دلیل ندارد برای وجود داشتن. برای مثال حکومتداران تاجیکستان یگان دلیل برای سرکوبگری، برای زندانی کردن اپوزیسیا، برای زندانی کردن روزنامه‌نگاران، ادوکات ها، سیاستمداران ندارد، برای منع کردن حزب‌های سیاسی ندارد. یگانه دلیلش این است که این مبارزه با تروریسم است و در وقتی که تروریسم وجود دارد، شما چرا درباره حقوق بشر و دموکراسی و درباره مبارزه با کریپس صحبت میکنید؟ دقیقاً همین دلیل را هم افراطگرایان دینی دارند. میگن که وقتی که در اینجا مبارزه با دین هست، در اینجا وقتی که افراطگرایان، اتئیست‌ها، نمیدونم حکومت دیکتاتوری رحمان دارد آشکار با دین، با اسلام، با مردم مبارزه کرده ایستاده است، با مقدسات مردم، با تجارت مردم، با آزادی مردم، شما میخواهید با مبارزه مصالحت آمیز کنید، طریق دموکراسی، انتخابات، رسانه ها. نه، در اینجا فقط باید که از سلاح استفاده بود، از مبارزه خشین، و باید این حکومت را، این ظالمان را از قدرت دور کرد. این دو ایدئولوژی، این دو گروه افراطگرا منفعت دار هستند که این حالت همیشه وجود داشته باشد. بلافاصله این حادثه شد، داعش را مسئول اعلام میکنند و داعش هم حالا دست دارد یا ندارد، چون نیاز دارد به این گونه آوازه ها، بلافاصله به دوش میگیرد. و شما هم دیدید که حکومت تاجیکستان همگی چند ساعت نگذشت داعش را متهم کرد و داعش هم بعد چند روز اعتراف کرد که ما این کار را کردیم. چرا اعتراف کرد؟ حالا شاید دست داشته باشند و اعتراف کرد، شاید اگر بیخبرم بودن بعدا دیدن که اعتراف کردن به نفع آنها هم است، چون بعد از بین رفتن ابوبکر البغدادی رهبرشون، اونها میخوان نشون دهند که هنوز هم قدرت دارن، هنوز هم زنده هستند و ببینید که چه کارها را میتوانند انجام بدهند. پس در اینجا یگانه کسی که مظلوم هست، قربانی میشود و گروگان این گروه ها شده است، این ملت ها هستند، بخصوص ملت مظلوم تاجیک. ملت در مجموع، نه تنها اون خانواده کشته شدگان
اینها مظلوم قرار گرفتن. همه ما و شما مظلوم هستیم. همه ما و شما، ملت، چه گروه های دینی، چه گروه های دنیوی، چه کسانی که طرفدار حکومت هستید، چه کسانی که طرفدار اپوزیسیون هستید، ما در مجموع گروگان این دو گروه افراطی شدیم و میبینیم که دیگر دارن با ما بازی میکنن. شما فکر نکنید که مقامات دولتی به خصوص 4-5 نفری که امروز مسئولیت ملت رو در دست دارن، اونها نمیدونن که عاقبت این سیاستاشون به همین می انجامد.